بسم الله الرحمن الرحیم. خط خوب ای برادر دلپذیر است، چو روح اندر تن برنا و پیر است. اگر منعم شوی زینتگر توست، اگر درویش باشی دستگیر است. با عرض سلام و ادب خدمت هنردوستان، هنرمندان و هنرجویان عزیزی که همراه ما هستند در این امر آموزش هنر خوشنویسی. امیدواریم که درس‌های گذشته مورد قبول و مورد توجه عزیزان قرار گرفته باشه و از این بابت خدای رو شاکرم که این توفیق رو نصیب این بنده کرد که در این قسمت در بحث تعلیم و آموزش این هنر توفیق داشته باشم و در خدمت شما باشم. همونطور که به یاد دارن عزیزان، در جلسه گذشته حرف صاد رو در اتصال به حروف دیگه در قالب دو حرفی ها تا تعدادی از اونها تا حرف میم عرض کردیم. انشاءالله در این قسمت بقیه حروف باقی مونده از حرف صاد رو در اتصال به حروف دیگه خدمتتون می نویسیم و توضیح میدیم. حرف میم گفته بودیم. اتصال بعدی حرف صاد به حرف کاف هست. قسمت اول شبیه سا نوشته میشه، اتصال صاد به الف، و در قسمت بعد حرف با به این شکل متصل میشه. من آهسته و آرام تحریر میکنم تا عزیزان حرکات قلم رو به آرامی و به سهولت ببینن. این حرف رو به صورت کشیده هم میشود نوشت که در هر دو صورت رو عزیزان میدونن انتخاب کنند. حرف بعدی اتصال صاد به لام هست. یادآور میشیم هر آنچه که به قسمت الف لام یا دسته لام وصل میشه در اینجا از 1/2 یا 2/3 قلم استفاده میشه و بعد به این شکل در قسمت زیر این چرخش نوشته میشه. باز یادآور میشیم از قسمت داخل 3 نقطه و در این قسمت که زیر خط میاد 1 نقطه رو شامل میشه. این حرف رو هم میشه به صورت کشیده تحریر کرد که صاد در قسمت دوم که دندانه صاد محسوب میشه با یک کشیده نسبتاً کوتاه به الف لام یا دسته لام به این صورت وصل میشه. در هنگام کشیده دیگه تمام عرض قلم و قوت قلم رو در اتصال ما داریم، ولی در مواردی که کشیده نیست هر آنچه که به دسته لام وصل میشه از نصف یا 1 یا 2/3 قلم استفاده میشه. این هم قسمت دوم لام. کشیده 6 تا 8 نقطه و ارتفاع تقریباً 1.5 الی 2 نقطه. حرف بعدی اتصال حرف صاد به حرف نون هست. به این صورت مجموعه 5 نقطه رو ما در این داخل
داریم و این شیب یک نواخت رو هم ملاحظه میکنید که هست. اتصال بعدی حرف صاد به واو. به این صورت. شکل دیگه ای نداره، تنها به همین شکل نوشته میشه. حرف بعدی اتصال صاد به ها که به دو شکل کوتاه و کشیده میشه این حرف رو نوشت. شکل کشیده به این صورت. در آخر برش میخوره و به سمت پایین میاد. 1.5 الی 2 نقطه طول این کشیده و 6 تا 8 نقطه هم میتواند طول کشیده ما باشه و 1 نقطه هم عمق داخل این قسمت. حرف بعدی که آخرین حرف هست اتصال حرف صاد به حرف یا هست. دقت کنن دندونه صاد به این شکل دور میگیره، سری به سمت پایین میاد و به این صورت قسمت پشتی حرف یا متصل میشه. اینجا تقریبا 1 نقطه جا میشه و این قسمت هم 2 نقطه. ادامه حرف یا به این صورت 1.5 نقطه و 1 عرض قلم به بالا، 1 نقطه در اینجا و 1 نقطه هم در پایین. خب حرف بعدی صاد به صورت یا معکوس، اتصال صاد به یا معکوس، حالت کشیده معکوس داره به این شکل. قلم در اینجا قرار میگیره، به این صورت حرکت میکنه. در مجموع شکل یک ماهی که قبلا هم این شکل رو براتون کشیدیم. خب عزیزان ملاحظه کردند که این حرف به راحتی و به سهولت میشه نوشت و زیبا نوشت. فقط کافیه دوستان سر صاد رو قسمت اول رو خوب تمرین کنن. اتصالش به حروف مختلف خیلی متفاوت نیست و خیلی کار نمیبره. برای اینکه باز اتصالات رو و قسمت‌های ابتدایی حرف صاد رو خوب ببینیم، من مثل جلسات گذشته چند حرفی رو با قلم جلی و قلم پهن‌تر می‌نویسم که عزیزان بهتر به حرکات قسمت جلویی قلم توجه داشته باشن. اتصال صاد به حرف را به این صورت دو دور داره، با تمام عرض قلم نوشته میشه. همینطور اتصال این حرف و حرف دال همونطور که ملاحظه میکنن این قسمت 2/3 عرض قلمه. وقتی موقع اتصال به سمت بالا حرکت میکنه
قدری از ضخامتش کم میشه و با نازکی در این مفصل متصل میشه به الف و یک راهی که دال محسوب میشه اینجا. اتصال حرف صاد و حرف با و یا حرف تا. اینجا به یک با کشیده وصل میکنیم. همونطور که ملاحظه میکنید در آخر با قسمت زیرین قلم و خروج مرکب به این شکل. اتصال حرف صاد حرف میم به این صورت در فرم کوتاه و نکشیده. اتصال حرف صاد به ی یا حرف یا. دقت کنید عزیزان، اینجا 2/3 تدریج میاد، از 2/3 نصف و به نازکی متصل میشه به این قسمت از حرف یا و در این قسمت که زیر خط زمین است چرخش نیم بیضی. به آرامی و راحتی این قسمت رو می نویسیم. یک عرض قلم هم دقت کنن اینجا فضا تقریباً به اندازه 1 نقطه خواهد. آخرین حرفی که خدمت عزیزان می نویسم اتصال حرف صاد به حرف کاف هست. صورت کاف کوتاه همراه با یک سرکاف. چهار تا 6 نقطه این فاصله خواهد شد. عزیزان خسته نباشند. امیدواریم که این درس هم مثل دروس گذشته مورد توجه عزیزان قرار گرفته باشه و بدونن انشالله در طی هفته تمرینات مکفی و لازمه رو با دقت بسیار و توجه کافی انجام بدن. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. تا برنامه آینده و درسی جدید شما رو به خدا میسپارم. خدا یار و نگهدار هم.